بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم به همراهان عزیز. حالتان خوب است؟ نماز و روزه هایتان قبول باشد. فرزانه هستم و امروز در برنامه هزار داستان با شما هستیم. یا نور الهلال اقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. داستان امروز ما درباره کمال همنشین است که چگونه یک دوست میتواند برای آدم فایده هایی داشته باشد و یک دوست دیگر میتواند ما را از راه راستمان گمراه کند. نام داستان امروزمان کمال همنشین. یادم می آید سالها قبل زمانی که یک مکتب بچه بودم این جمله را از پدرم شنیدم که می گفت کمال همنشینی با فلانی در او اثر کرده است. آن موقع اصلا به این حرف پدرم توجه نکرده بودم و فقط درس می خواندم و امتحانهایم را با بهای اعلا می گذراندم و پس از گذشت چند سال معنا و مفهوم تلخ این جمله را به بهترین نحو در زندگیم فهمیدم. از من میپرسید چرا تلخ؟ جوابش را به شما خواهم گفت. چند روز میگذشت که من وارد دانشگاه شده بودم و خیلی ذوق و شوق داشتم و اصلاً حتی به انتهای مسیر پیش پایم هم فکر نمی کردم. تمام فکر و خیالم درس و محیط دانشگاه شده بود. همان محیطی که سالها قبل در انتظارش بودم و هر روز فکر می کردم. وقتی که به دانشگاه وارد شدم، افراد زیادی را دیدم که از محیط و تعداد یک مکتب خیلی بیشتر بود. برای همین هم عادت کردن به این مکان کمی برایم مشکل شده بود تا عادتهای کمی بچگانه زمان مکتب را کنار گذاشته و به خودم بفهمانم وارد دانشگاه شدم و باید کمی رفتارهایم را عوض کنم. در دانشگاه با افراد زیادی آشنا شدم و سعی کردم روابطی دوستانه برقرار کنم. کم کم دوستانم را شناختم. برایم جالب بود این آشنایی، زیرا هیچ کدام از نظر موقعیت خانوادگی، اجتماعی و اقتصادی شبیه به هم نبودیم. کم کم صمیمیتر شدیم تا اینکه یک گروه 6 نفره شکل گرفت. ما تمام تفریح‌هایمان با هم بود. هیچ وقت بدون هم کاری نمی کردیم یا چیزی نمی خوردیم. اولش برایم خیلی حس خوبی بود که می توانستم معاشرت کنم و همچنین از وقتهای خالی که داشتم به خوبی استفاده کنم. نیم ساله اول همه چیز خوب پیش می رفت. درس‌هایمان را به خوبی می خواندیم و شرکت می کردیم. تحقیق‌هایمان را انجام می دادیم و همه‌مان به خوبی درس می خواندیم. اما کم کم این وضعیت خراب شد و می دیدم که دوستانم در درس نمی آمدند و هر بار به استاد یک بهانه دروغ می گفتند. از این کارشان ناراحت شدم ولی نمی توانستم چیزی بگویم و یا کاری انجام دهم. باید تابع جمع می بودم، چرا که اگر خلاف این رفتار می کردم دوستیمان و اون خوشی ها دیگر تمام می شد و من نمی خواستم که این اتفاق پیش بیاید.
پس من هم همین کارها را انجام دادم. برایم این کار سخت بود، ولی آرام آرام من هم عادت کردم. زیرا خیلی خوب بود و خوش می‌گذشت. روزهایی که به دانشگاه نمی رفتیم، با همدیگر به پارک و کافه و یا جاهای دیگر می رفتیم. آن زمان فکر می کردم که خیلی خوب است و بعضی شبها تا ساعت 12 و حتی 1 در کوچه ها بودیم و به قول خودمان جوانی می کردیم. پدر و مادرم از این کارهای من خیلی ناراحت بودند و هر روز نصیحتم می کردند و می گفتند پسر جان، این راهی تو خطا است. نباید این کارها را انجام دهی. اما من یک گوشم در بود و گوشی دیگرم دروازه و اصلاً به حرف و نصیحت‌هایشان گوش نمی کردم. زیرا من هم مانند دوستانم شده بودم. روزها می رفت و می آمد تا اینکه به جایی رسیدم که شبها بدون اینکه یک دانه سیگار نکشم نمی توانستم به خواب روم. منی که تا به حال سیگار نکشیده بودم، منی که متنفر بودم از سیگار کشیدن. گاهی با دختران و پسران همسن و سال خودمان شوخی های بیجا میکردیم و گاهی جنگ و دعوا میکردیم. البته همه این کارها را ما دوستی نامگذاری کرده بودیم. اما گذشت تا بالاخره به امتحانهای آخری سال رسیدیم. من به خیال اینکه دانشگاه یعنی هتل و محل خوشگذرانی وقتی اولین امتحان را کاغذی سفید تحویل دادم و تا زمانی که آن مهر سرخ به کارنامه‌ام خورد کمال همنشینی را در خودم دیدم. البته فقط من این گونه نبودم. دوستانم هم همین طور شدند، ولی برای آنان اصلاً این مسئله مهم نبود و این تنها من بودم که تغییر کرده بودم و از این اتفاق به شدت سرشکسته شده بودم. آن زمان بود که به همین حرف پدرم رسیدم. اما چقدر دیر شده بود. و آن زمان بود که نصیحت‌ها و حرف‌هایی که به من هر شب و هر روز می‌گفتند به یاد آوردم. پسر جان، این راهی تو خطا است. نباید این کارها را انجام دهی. اما چقدر دیر شده بود. من 1 سال از عمرم را بیهوده گذراندم. من کی این موضوع را فهمیدم؟ و چگونه این را فهمیدم؟ در چه حالتی فهمیدم؟ حالا میفهمم همنشینی خوب از تنهایی بهتر و تنهایی بهتر از همنشینی بد است. دوستان خوبی رادیو مهر، داستان امروزی ما به پایان رسیده است. تا یک برنامه دیگر شما عزیزان را به خدای مهربان میسپارم. خدا نگهدارتان باشد.